درود دوستان و عزیزان، در خدمتون هستم برای یک صحبتی در کنار هم دیگه و با هم در ارتباط با پاکسازی داشته باشیم. من احساس کردم که این مسئله یک مقدار اضطراری و اورژانسی شده برای یک سری از شما عزیزان دل که من بیشتر و بیشتر دارم میبینم که گول شیادان متاسفانه معنوی دارین میافتید. عزیزان، من در این اواخر یک نفر نه، دو نفر نه، چندین و چند نفر رو دیدم که میگن که رفتن فلان کانالی که خیلی هم بازدید داره. من اسم متاسفانه نمیتونم بیارم، از من نخواهید اسم این کانال ها رو براتون بیارم. افرادی که خودشونو جای افراد معنوی میذارم و کانال های فالم هستن که شم تراپی میکنن و نور تراپی میکنن و نمیدونم 1001 اسم برای اینکه کیسهای خودشون رو پر کنن درست کردن و در اختیار شما گذاشتن. یعنی اختیار که نه، چه عرض کنم، حال شما رو بد کردن. دوستانی هستن که به خاطر حال بدی که دارن یا شرایط روحی خیلی سختی که در اون هستند به سمت این کانال ها میرن دوستان، و اینکه اون اشخاص نه تنها حالشون رو خوب نمیکنن بلکه حالشون رو بدتر میکنن. پولهای هنگفت میگیرن که نه ما کارمون اینجوری هستش و چون نمیخوایم شما وابسته بشین پول زیاد میگیم که شما نیاین. عزیزان دل توجه کنین، من در این کانال بارها و بارها به شما گفتم من اون چیزی که در ارتباط با پاکسازی هستش رو در اختیارتون قرار میدم. اولین مرحله پاکسازی دوستان عزیز از خونه و محیطتون هستش. ما یک مسئله داریم توی ایران به اسم اسفند که خیلی خوب کار میکنه و اینکه مریم گلی بهترین پاکسازی، بهترین دفع غیر ارگانیک ها، دفع انرژی های منفی مریم گلی هست. یک از دوستان عزیز کانال، نگین عزیز، چند روز پیش داشت به من میگفتش که رفتم توی یک عطاری اومدم برم اسفند بخرم، توش اسفند بوده، مریم گلی بوده، زاج بوده. فبه ها چه به به اصطلاح مورد نظرمون. شما دوستان عزیز اینا رو بر میدارین و اینکه اینا رو دود میکنین، هم دور حاله خودتون عزیزان دل، دور حاله خودتون، خب یعنی قشنگ خودتون رو ترسیم میکنین و حتی از پایین به پا تا حالا اونجا ما بهش میگیم بین دو تا پاها، خب دور تا دور خودتون رو این کار میکنیم و در 4 گوشه خونتون عزیزان معمولا انرژی های منفی، من خودم به شخص اعتقاد دارم، حالا یک سری اعتقاد ندارم، من خودم به شخص اعتقاد دارم، معمولا در جاهایی هستن متمرکز میشن که یک گوشه کناری هست آنچنان ما کاری بهش نداریم و اینکه ممکن است انباشتگی هم وجود داشته باشه. پس میرین اونجاها رو دوستان عزیز میگیرین، دود میکنین. مسئله دیگه این هستش که رفع انباشتگی رو حتما تو زندگیتون انجام بدین. به شخصه به ازای هر چیزی که میخرم 3 تا چیز بیرون میریزم دوستان از خونم، میبوسمشون، ازشون تشکر میکنم که با من همراهی کردن و الان موقع این هستش که برن جای دیگه. سر خیابون میذارم، یک نفر میاد میبرتش. آدم نیازمند زیاد هستش، حتی آدمایی هستن که نیازمند نیستن ولی یک شیئی رو میبینن که به دردشون میخوره برمیدارم و میره و از خونه من میره دوستان. این از این پس رفع انباشتگی، دود کردن مریم گلی، زاج، اسفند، همه اینها. این دومی مسئله هستش. سومی مسئله که شما میتونین باهاش پاکسازی انجام بدین، این کارا رو میتونین همه با هم انجام بدین. عزیزان دل، توی یک سطل زمانی که دارین کف خونتون رو میشورین، توی یک سطل آب و سرکه بریزین و اینکه روی اون یک نیت کنین، روی اون آب نیت کنین که به نیت پاکسازی خونم دارم این کار رو انجام میدم. یک مسئله کاملا طبیعی هستش، یک مواد طبیعی هستن و اصلا هیچ ضرری برای زندگی شما نداره، بلکه ممکن است حتی اونایی که باور ندارین و اعتقاد ندارین فقط چی هستش، فقط برای شما ممکنه که خوبی به بار بیاره. مثلا اینجاست که شما با یک بار نمیتونین یک نتیجه بگیرید، این مسائل باید تکرار کنین. خب پس شد این به قول معروف دودیجات که بهتون گفتم. دوم پاکسازی زمین خونتون. اگر شما فکر میکنین که خونتون موکت هست یا فرش هست، اینا میتونین دوستان عزیز با یک به قولن چی بهش میگن، یک پارچه‌ای بردارین
نمناک کنین، به این آغشته کنین، نمناک کنین و بکشین روی اون، یا 4 گوشه اون رو با سرکه و آب بریزن، 4 گوشه یک جارو، یک فرش رو، یک موکت رو، به این صورت. این از این. مسئله سوم این هستش که استفاده دوستان عزیز آب و نمک برای شستشوی خودتون بسیار مهم است. من بارها از ابتدای این کانال گفتم اونایی که میتونین وان آب و نمک بگیرین، وان آب و زاج بگیرین. اونایی که نمیتونین دوستان 1 ساعت آب و زاج یا آب و نمک غلیظ رو قاطی کنین و اینکه روی تن خودتون بریزین. وقتی که همون کردین روی تن خودتون، مثل که چجوری دوستان غسل میدین، یا همچون حالتایی خودتون رو بشورید به نیت اینکه انرژی منفی از سرتون بیرون بره. خاصیتی که داره این هستش که هر دفعه که شما این کار انجام میدید احساس سبکتری میکنید و اینکه حال شما هم ممکن هستش که بهتر بشه. اینا رو میگم چون خودم بهشون معتقد هستم و این کارا رو انجام میدم. مسائلی هستش که واقعا برای زندگی شما ممکن هستش که گره‌هایی رو باز کنه، باز هم تداوم این مسئله هستش. وقتی که حرف از تداوم میزنم متوجه باشین دوستان عزیز که من حرف از وسواس نمیزنم. دوستانی هستین که وسواس دارین، وای رفتم اونجا گفتن چله بشین چله، من یک چیز رو یادم رفته 2 مرتبه از اول شروع کردم. دوستان توجه کنین وقتی که بهتون میگن چله بشینین یعنی که یک مسئله نهادینه بشه، نه اینکه شما وسواس وارد زندگیتون بشه. و وسواس بهترین راه ورود غیر ارگانیکا و شیاطین و هر چیزی که دلتون بخواد توی زندگیتون هستن. نه نیروی الهی، شما اگر که به نیروی الهی یا به اون کائنات شما دوستان اعتقاد داشته باشین، انرژیشون خیلی بالاتر از اون هستش، خیلی سخاوتمندتر از اون هستن که من جزئی، منی که یک ذره، یک مولکول در این جهان بزرگ هستی هستم، اونقدر مهم نیستم که بخوام چله بشینم. چله یادم رفت کارنامه یه نوبت یه کارنامه دستشون هستش و بشینم چه کار کنم؟ بشینم اینجا برای من بگن نه این نمره تو صفر شد، چون تو باید از اول دیگه بری شروع کنی. مسئله تنبیه پیش میاد. پس خواهش میکنم وسواس رو از خودتون دور کنید، وسواس فکری رو از خودتون دور کنید. این راههایی بود که در ارتباط پاکسازی میتونستم بهتون بگم که امیدوارم که تا حالا یه مقداری نتیجه بخش باشه دوستانی که دارین انجام میدین. مسئله بعد دوستان عزیز این هستش که پاکسازی خود شما، این محیط شما، پاکسازی خودتون با اون آب و نمکی که گفتم شستشوتون درست هست. میرسیم به پاکسازی خود شما دوستان عزیز. ببینید من یک پاکسازی گذاشتم، یک فایلی درست کردم به اسم پاکسازی و توش هر چیزی که مربوط به پاکسازی خود شما هستش، روح شما هستش، درون شما هستش، درون گذاشتم. دارم میذارم، کم کم هم دارم میذارم براتون. اولا که آهنگای با فرکانس‌های مختلف رو براتون گذاشتم، 1-2 تا براتون گذاشتم، یک موسیقی شامانیا گذاشتم. من این موسیقی شامانیا رو گذاشتم، چقدر به من گفتن میترسین وقتی که اینو گوش میدین وقتی فلان. خب وقتی که شما میخواین پاک بشین دوستان عزیز توجه کنین، خب مثل یک درد میمونه. این هیچ غیر ارگانیک منفی وقتی میخواد بره شما رو بدون مشت و لگد نمیذاره، یه مشت و لگدی میزنه چون نمیخواد بره و شما در راه درست پاکسازی هستین. پس من یک مدیتیشن ترمیم روح رو برای شما گذاشتم که اینو باید ادامه بدم. یه پروتکل هست، این پروتکل شامانیا هستش دوستان که از من واقعا مرجع من اساتید بزرگ هستم، آدمایی هستن که در این راه واقعا دوستان کار کردم و واقعا تجربه دارم و واقعا آدمایی هستن که مرجع هستن. خب من این اساتید رو دارم نگاه میکنم، نه مثلا اون پروتکل ترمیم روح رو انجام بدین. پروتکل بعدی که خواهم گذاشت که هر موقع وقت کنم و وقت بهم اجازه بده، پروتکل این هستش که در ارتباط با شخص خاصی کار خاصی رو باید رو قسمتی از روح خودتون رو برداریم. تفاوت آنچنانی با این پروتکل ترمیم روح نداره، فقط روبروی خودتون یه آدم دیگه رو میذارین که به هر حال یک سری صحبت ها هست که من در اون پروتکل برای شما خواهم گذاشت. میرسیم دوستان عزیز به این مدیتیشن پاکسازی چاکراها. بهتون گفتم مدیتیشن پاکسازی چاکراها رو گفتم بهتون دوستان. چاکراهاتون رو میزون کنین، انرژیاتون رو میزون کنین. گفتم حتی اصلا یه سریا گفتم بهتون چله بشین. وقتی که من بهتون میگم چلش رو بشین، نه اینکه شما 40 روز بشینم هر روز اگر بتونین انجام بدین فبها. من هر روز صبح
من از توی رخت خواب یه وقتایی هنوز بیدار نشدم مدیتیشنمو کردم، ریکیم رو انجام دادم. خب پس ببینین دوستان، ریکیمو الان یه وقتایی هست مثل این روزا کارم زیادتر هستش، ریکی رو میذارم مثلا قبل از اینکه بخوام شروع کنم به فال گرفتن ریکی انجام میدم که بخوام از انرژی کائنات استفاده کنم زمان کارت خواندن. خب نه اینکه انرژی غیر ارگانیکایی که دور و برم هستن، بلکه از انرژی پاک استفاده کنم. مسئله بعد دوستان عزیز، پس همین مدیتیشن ها و همین هماهنگ سازی های چاکراهای شما هست که باید انجام بدین دوستان. این رو هر روز نیم ساعت برای خودتون وقت بذارین. روح شما ارزش این رو داره که بخواین روش کار کنین و اینکه براش وقت بذارین و این کار رو انجام بدین. من یک ویدیوی درست کرده بودم در ارتباط با آدمک کبریتی که از آقای ژاک مارتین هست که حتی الان توی یک سری از روانشناسی هم ازش استفاده میشه، بریدن یک سری از اتصالات منفی. منتهای مراتب اون زمان من از سلفی استفاده میکردم برای ضبط کردن و اینکه یه مقدار چپ و راست شدن. من در این روزهایی که داره میاد اون ویدیو رو میذارم. اون ویدیو رو باید چندین و چند بار انجام بدیم. با یک بار درست نمیشه، باید متداوم کارهایی رو انجام بدیم بدون وسواس، هر موقع که بتونم، هر موقع انرژیش رو داشته باشم و با نظم و ترتیب. نظم و ترتیب تو زندگی خیلی مهم هست و ما رو به هدفمون میرسونه و به آرامش درونمون میرسونه. توجه داشته باشین دوستان، این رو من برای شما میذارم برای قطع از انرژی های منفی، برای قطع از نمیدونم یک سریاتون نیروهای طلسم و جادو و فلان این چیزا در موردش صحبت میکنین، آدم های منفی، همه اینها برای که این روابط این منفی قطع بشه، این به قولن این پروتکل رو براتون میذارم. این آدمک کبریتی رو بر ویدیوش رو براتون تهیه میکنم از اول با ویدیو، با این دید درست، نه اینکه دیدی که من اون موقع داشتم با ویدیویی که گرفته بودم. میرسیم به مسئله دعا، طلسم، جادو. خب دعا، طلسم، جادو دوستان عزیز، دعا، طلسم و جادو وجود داره؟ بله وجود داره عزیزان دل. ازش استفاده کنم؟ نه، خواهش میکنم این کارو نکنید. اولا که در دوره‌ای هستیم که دعا و طلسم و جادو دیگه آنچنان جوابی نمیده. به هر حال گیرم هم که شما یه نفری هستین که پیدا کردین یک جادوگری رو که بخواد با شما این کارو مثلا برای شما این کارو انجام بده، پشت سرش ببینین چه اتفاقاتی براتون خواهد افتاد. بهایی که شما برای اون خواهید داد بسیار بسیار سنگین‌تر از اون چیزی هستش که به دست آوردید. خب من یک مثال بسیار بسیار سطحی رو من برای شما میزنم، یعنی از خودم میگم، از خودم براتون میگم. من از روی مهربانی و سخاوتمندی یک پارکینگی داشتم که خالی بود. گفتم یه نفر میخواد ازش استفاده کنه که از دوستان بیاد ازش استفاده کنه و این شخص به خاطر اینکه من چشم بپوشم از این پارکینگ و دیگه اصلا یادم نباشه که بگم بابا پارکینگ منو حالا 1 سال و نیم 2 سال استفاده کردی، رایگان استفاده کردی، حالا بهم پسش بده، چون ممکن هستش که نمیدونم میخوام حالا اجارهش بدم یا میخوام یه کار دیگه باهاش انجام بدم. اون شخص چون هم خودش و هم داده بود به خانواده‌اش، یعنی اصلا بدون اجازه من این پارکینگ رو داده بود به خانواده‌اش و اینکه برای من قشنگ متوجه شدم اتفاقی که افتاد. یک دعایی گرفته بودن که من چشم پوشی کنم از این پارکینگ و دعایی که گرفته بودن در ارتباط با این بود که من یادم بره اصلا این پارکینگ رو دارم، انقدر درگیر مسائل دیگه باشم که یادم بره. و اینکه اتفاقی که افتاد این بود که من یک روز رفتم در انبارم رو باز کردم، شهر موشها بود و اینکه هیچ کسم نبود کمکم کنه. یعنی من ماه گذاشتم و یک هزینه هنگفتی روی شونه من افتاد فقط برای خالی کردن این انبار و اینکه موشها رو از بین بردن و خالی کردن و اینا، برای که هیچ کس نمیخواست بیاد این کار رو انجام بده با وجود اینکه من حاضر بودم اون هزینه رو بدم. خب این ماه گذشت. زمانی که اومدم اصرار کردم
در ارتباط با اینکه این کلیدای پارکینگ هم رو به من بدین که نمی آوردن و نمی آوردن، باعث یک باره حملات بسیار بسیار زیادی از طرف افرادی که من توی این ساختمانی که زندگی کردم به من شد، اصلا بدون دلیل، بدون هیچ مسئله‌ای، و حال منو خیلی خیلی بد کردن. خب این خانم و آقا موفق شدن تا حدی با 5 یورو داده بودن. 5 یورو داده بودن، یک کار خیلی کوچیک، 5 یورو چیزی نیست برای اینجا داده بودن، و اینکه یک کار رو انجام داده بودن. تو کشوری که زندگی میکنن اهل این چیزها زیاد هستن. خب ولی ماجرا چه اتفاقی افتاد ایمیون؟ من که بالاخره کلید رو گرفتم و باعث شد که من بیشتر و بیشتر روی خودم کار کنم و اینکه خودم رو به قول معروف ضد آب کنم. اومدم و اینکه یه روز من این خانم تو خیابون دیدم و اومد دیدنم و اینکه به من گفتش که اتفاقی که براش افتاده این بوده که یکی از همکاراش توی اون دفتر که کار میکرده در روی خودش میبنده و جلوی این خانم خودکشی میکنه و این خانم حالش اونقدر بد میشه که اولا که مدتها با این کنار این صحنه فجیع رو دیده بوده و مدتها در کنار این جنازه بوده و وقتی که میان در رو میشکنن و میان و این خانم رو میبرن، این خانم مدتهای مدید در تیمارستان به سر برد و بعدش هم الان درگیر مسائل قضایی و پلیس هست، چون میگم مشکوک هستش مرگ این شخص. خب ببینین یک کاری به خاطر یک پارکینگ، ببینین چجوری به خودش برگشت این انرژی ها. من اوکی موشا رفتن، من هم این افرادی که به من حمله کردن من دیگه باشون هیچ کاری ندارم اینا، ولی ببینین چه اتفاقی اینجا افتاد. میگین که نه من چه کار کنیم که این دعا و طلسم و جادو در ما تاثیر نداشته باشه. روی خودتون کار کنین دوستان. من نمیگم 100% شما میتونین کاری کنین که در تاثیر نداشته باشه، ولی تاثیراتش کمتر و کمتر میشه. هر چقدر که شما این مدیتیشن و پاکسازی چاکراتون رو انجام بدین، هر چقدر که شما پاکسازی های محیطتون رو مثل هر هفته مثلا خونمو تمیز میکنم اینا، خب اینم جزئی از ریچوال، یعنی همون روزمره، همون روتین شما باشه دوستان. روزمره نه، خیلی وسواس میشه بخواین هر روز این کارو کنین. یک بار در هفته یا یک بار 2 هفته یک بار این تمیزکاری تنم رو با آب و نمک انجام میدم. 2 هفته یک بار، هفته یک بار خونم رو با آب و سرکه تمیز میکنم. مدیتیشنم رو هر روز انجام میدم 5 دقیقه 10 دقیقه، دلیل نداره. همون چاکراها رو، خب پاکسازی چاکراها رو، اصلا من این پاکسازی چاکرا رو از 1 تا 3 رو مثلا امروز انجام میدم، فردا انجام میدم، به مدت نمیدونم چندین و چند روز من اینا رو انجام میدم از 1 تا 3 و بعدش مثلا از فلان، از این تا این موقع من انجام میدم. خب این چیزایی هستش که شما میتونین، کارهایی هستش که شما میتونین انجام بدین. مدیتیشن، اون هیپنوز آرامش درون رو براتون گذاشتم که خیلی کمکتون میکنه. NLP هستش، اینو به صورت یک مدیتیشن در آوردم براتون گذاشتم. سعی کنین استفاده کنین. هیچ کسی به اندازه خودتون نمیتونه روی خودتون تاثیر بذاره و اگر احساس میکنین حال روحیتون بده، حتما کمک درمانی هم لازم دارین. نه اینکه فقط پاکسازی کنم، فقط تراپی کنم، فقط برم گیر شیادایی بیفتم که بهم بگن که تو کارمای اجدادی دارین. کارمای اجدادی کدوم یکیمون نداره دوستان؟ قیافمون کارمای اجدادی هستش. شما خودتون تو آینه ببینید، یک سریا اجدادشون کارمای خوب براشون فرستاده، قیافه درست دارن. یک سریامون نه، دماغمون اینجوره، باید برم درستش کنم. خب نمیدونم هیکنم اینجوره چون ژن مادرمو بردم، ژن پدرمو بردم، ژن عمه جونمو بردم، بالاخره باید برم اینو درست کنم. کدوم یکی از ماها نداره کارمای اجدادی؟ خب شما الان که پدر بزرگتون، مادر بزرگتون، هر کسی بدهی هم که داشته باشه از نسل تا نسل میچرخه تا برسه به دست شما. باید اون بدهی از پسش تازه چند برابر شده باید بدیم به اون کسی که طلبکار شما هستش. همه داریم، ولی این که شما برین سراغ افرادی که شیادان معنوی هستن که بخوام بگن نه تو خیلی کثیفی دیگه، تو دیگه اصلا نه یا طرف ما، نه من فقط برای افراد این کارو انجام میدم که در حیطه خودم هستن و هم سو هستن. بابا مگه میشه این چیزا؟
اینا رو بهش میگن مسائل غیر انسانی. دوستان غیر انسانی. یک مقدار از درکمون، از منطقمون استفاده کنیم. اینقدر فرهنگ این که این به من میگه من حتما باید این کار رو انجام بدم، پس این داره میگه من کارمای اجرا دادم، من حتما باید این کار رو انجام بدم، نداشته باشه. با منطق رفتار کنیم. همه ماها بارهایی رو داریم از اجداد خودمون رو هم میاریم، هم انرژی هاشون هستن، هم ژنشون دیگه. بهتون میگم قیافه ما اصلا خودش یک نوع کارما هستش. اوکی؟ پس این چیزا رو یادتون باشه دوستان، یادتون باشه گیر افراد شیاد و شیادان نیفتید. حالتون بد هستش، کلا درکتون میکنم، ولی اگر شما معنویت رو توی زندگیتون هر روز مقداری داشته باشین، یعنی من خود من تحصیل کرده رشته واقعا علمی هستم، ولی میدونم که هر کدوم از و کار من اصلا کلا یک کار کلا منطقی و علمی هستش، ولی من خودم میدونم به شخصه بدون معنویت، بدون یک مقدار فانتزی در زندگی هرگز نمیتونم زندگی کنم. و در ضمن اینکه جواب به افرادی که میگن که نه شما چرا اینقدر نصیحت میکنید، برای اینکه این کانال اینگونه هستش. اونایی که دوست دارن بفرمایید، اونایی که دوست ندارن که من به هیچ عنوان اجبار نمیکنم کسی بخواد همراه هم باشه. برای چیزایی بود که میخواستم بهتون بگم. روزگار بر شما خوش دوستان و تا بعد. خدا نگهدار.